خیلی خوشگل شدی زویا. امروز پیش جنید بودم. واقعا نمیتونستم تو اون حال ببینمش. انگار خیلی گریه کرده بود. آرشین لطفاً با هم از جنید اصلا حرف نزن. میخواد یه بار دیگه خاله و عمو رو ببینه. میخواد یه بار دیگه باشون صحبت کنه زویا. مگه دیوونه شده؟ بهش بگو خودم همه ی تلاشمو کردم و با خانوادم صحبت کردم، ولی وقتی قبول نمی‌کنن دیگه چرا باید اینقدر کشش بدین؟ بهش جواب رد دادم. دیگه هیچ کاری هم به هم دیگه نداریم. بهش بگو منو فراموشم کنه لطفاً. آروم باش زویا. من خیلی باش حرف زدم. لطفاً بازم صحبت کن. بهش بگو که امروز جشن مایونمه. بیشتر آبروریزی نکنه. قبلا به خاطرش مجبور شدم حرف و نگاهی عجیب مردم رو تحمل کنم. آبرو؟ مگه تو آبروشو نبردی زویا؟ نه راه پیش گذاشتی براش نه راه پس. تو خیلی خودخواهی. آره، تو میتونی به هم بگی خودخواه، ولی من مجبورم به روابطم احترام بذارم. نمیتونستم روابطم رو زیر پا بذارم و برم پیش جنید. منو ببخش. نه بابا. ببخشید زویا عزیزم. فردا عروسیشه جنید. خودم میدونم. فقط میخوام برای آخرین بار ببینمش. زویا قبول نمیکنه. لطفاً آرشین، فقط میخوام یه بار عروس شدنش رو ببینم. ول کن جنید. میخوای جلوی همه آبروش بره؟ اگه یه نفر ببینه که تو رفتی پیشش چی ها؟ چی میشه؟ حالا مگه واسه آخرین بار ببینمش چه اشکالی داره؟ جنید این کارو نکن. آرشین لطفاً. من دور وای میستم. خب هیچی نمیگم، کاری نمیکنم، نزدیکشم نمیشم. زویا اصلا قبول نمیکنه. آرشین ازت خواهش میکنم لطفاً. این دیگه آخرین باره. باشه، من سعیمو میکنم. خواهش میکنم. فعلا. فکر کنم گوشیمو بالا جا گذاشتم. برم بیارمش. میدونی همیشه دلم میخواست اینطوری تو لباس عروس ببینمت. منم میخواستم فقط تو رو این شکلی ببینم. نمیدونستم این آرزوم آخرش این شکلی میشه. زویا، من تو خوابم همیشه اینطوری میدیدمت، باور کن. خیلی خوشگل، دقیقاً همینطوری که هستی، و خیلی هم ظریف. انگار یکی به دست بزنه سری میشکنی. الانشم شکستم. همه ی زندگیم باید خودم رو سرزنش کنم. من اصلا همچین حقی بهت نمیدم. فاصلمون زیاد شده، انقدر زیاد که انگار تو رفتی تو آسمون و من رو زمینم. انگار که یه آدم معمولی رو زمین وایساده و داره به ماه نگاه میکنه. هر اتفاقی برام افتاده همش تقصیر خودمه. منو ببخش. من مسئول همه این اتفاقا.
این کارو به خاطر عزیزانم کردم. مجبور بودم. زویا، عشق که توش اجباری نیست. اصلا اشتباهات آدمی که عاشقشی هم نمیبینی. من اصلا به تنبیه کردنت فکرم نمی کنم. نمیخوای به هم یه چیزی بگی برای آخرین بار؟ الان حرفی ندارم. فقط دلم میخواد همینطوری نگات کنم. یه دل سیر. من رفتم. برای اینکه بهم اجازه دادی بیام اینجا ببینمت ممنون. مراقب خودت باش. ماشاءالله، خیلی خوشگل شدی. آرزوی دیدن عروس پسر یکی یه دونم برآورده شد. برات صدقه میدم. صدقه هر بلایی رو دور میکنه. بسم الله الرحمن الرحیم. به یه فقیر میدمش. خدا از چشم بد دورت بکنه. الان دیگه ازدواج کردی. باید به کارای خونه، مراقبت از شوهر و رسیدگی به زندگی حواست باشه. الان یه زندگی جدید داری. چشم. خاله جون، من واقعا خیلی خوابم میاد. خیلی خسته شدم. میشه بقیه یه حرف رو صبح بزنی؟ آره چرا که نه. حتما. باشه، تو استراحت کن. من برم بگم معین بیاد پیشه. بیا یکم دعا بخونم. الله اکبر. ممنون. برم بگم بیاد. این انگشتر رو برا تو خریدم. برا تو.
خاطره چی شده خاطره؟ چی شده؟ ها؟ یه خواب بد دیدم، خیلی عجیب بود، خیلی ترسیدم. نه ترس، قبل از خواب استخاره کردی، حتما جوابش هم دیده دیگه. آره الان زویا رو دیدم، خیلی ناراحته، میره این طرف و اون طرف، خیلی ناراحته زویا. من میترسم، حس میکنم انگار یه گناه بزرگ کردم، بازم گناه کردم. آروم باش زن، چی داری میگی؟ خب تو خودت این ازدواج رو میخواستی، خودت هم استخاره کرده بودی. ولم کن، الان خیلی ترسیدم. حالا الکی نمیخواد بترسی، شیطون رو لعنت بکن، بذار منم بگیرم بخوابم. همین. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. وقتی خوابی خیلی خوشگل میشی. بیدار نشو. منم هنوز خوابم میاد. دیشب تا دیر وقت پارتی بودم، بعدش هم میدونی چرا اینجا خوابیدی؟ جای تو اینجا نیست، اونجاست، پیش من. کمرت درد میگیره، بیا. به مامان سلام کردی؟ هنوز خوابه. چه خبره؟ خیلی به خودت میرسی. واسه من این همه زحمت؟ چرا برای تو زحمت بکشم؟ من از اون زنو نیستم که برای خوشحال کردن شوهرم به خودم برسم. من کلن اینجوریم، دوست دارم خوشگل باشم. آخه آرایش، اونم صبح به این زودی. پس شاید میخوای مامانمو خوشحال کنی. چی داری میگی؟ سر کارت دیر نشه. سر کار کجا بود بابا؟ امروز نمیخوام برم. ولی من دارم میرم بوتیک. امروزم؟
یعنی چی امروزم؟ مشتریا میان جلسه دارن. سنم تو چت شده؟ مثلا اولین روز بعد عروسیمونه. خب که چی؟ تو که میدونی کارم خیلی برام مهمه. باشه خانم سخت گوش، پس منم میرم سر کارم. آخه حوصله ندارم بدون تو این خونه باشم. حالا شدی پسر خوب. خب حالا بگو ببینم کی برمیگردی؟ نگران نباش، نزدیکای 6. برای شام بیا منو ببر بیرون باشه؟ باشه، هرچی تو بخوای. میرم یه دوش بگیرم. سلام. سلام دخترم. بیا بشین اینجا. بیا. عدنان هنوز خوابه؟ بله هنوز خوابیده. دیشب کی اومد؟ خیلی دیر شده بود. ساعت 3 بود. ببین دخترم، شخصیت عدنان یکم متفاوته. تو باید حواست به علایق و خواسته هاش باشه. اون نوشیدنی خورده بود. مگه چیه حالا؟ بابا از خوشحالی عروسیش حتما یکم با دوستاش خورده. آخه دخترم این که چیز بدی نیست. بعدشم من مطمئنم که تو سعی میکنی عدنانو متوجه کنی. کم کم بهش میفهمونی که چه وظایفی داره. ایشالا آروم آروم این رفتارش هم عوض میشه. کریم، یه لیوان چای ببر تو اتاق عدنان. من درست میکنم. این که عالی میشه. اگه همینطوری حواست بهش باشه قطعا رفتارای اونم عوض میشه. برو. متشکرم. سنم دخترم غذا تو بخور تا داغه. نه خاله من اون چیزایی نونو بده چند بابا. نمیخورم. اما این میشه برام آب میوه بریزی؟ آره حتما. متشکرم. امروز میخوای بری خونه ای مادرت؟ نه برای چی برم پیش مامانم؟ داشتم میرفتم بوتیک. امروز اولین روز ازدواجته. مرخصی بگیر دخترم. مرخصی؟ خاله شاید یادتون رفته ولی اونجا واسه خودمه. من واسه کسی کار نمیکنم. نمیتونم کارمو ول کنم. نون توست بده. تو هم جایی داری میری؟ آره مامان، منم دارم میرم دفتر. ای بابا چی داری میگی؟ ها؟ امروز اولین روز ازدواجته. یکم تو خونه باشید، با هم باشید. یعنی چی؟ زود میخوان پاشن برن بیرون. خاله ما همدیگه رو خیلی خوب میشناسیم. خیلی وقت با هم رفت و آمد داریم. بریم؟ خیلی دیر شده، پاشو بریم. حتما. خداحافظ. خیلی خوب، ما رفتیم. خدا حافظ. خداحافظ. خدا حافظ. تو هم دیدی؟ چه وقیحانه با من حرف میزد. از این دختره برای همینم از اون اول خوشم نمی اومد. دوباره که نصیحتات شروع شد. بابا بچهای این دور زمانه اینطوری دیگه، بذار هر کاری میخوان بکنن. آخه چرا بذارم؟ ها؟ من مادر شوهرم. اگه اشتباهی کنن و من نگم پس کی بگه؟ باشه حتما بگو. حالا حرفتو گوش داد یا نه؟ اگه پسرم پشتیبانیشو نکنه گوش میده. جلوی زنش چجوری زبونش بند اومده بود. اولش عزیزم، کم کم معلوم میشه چنده. مرسی خوشگله. خوشم اومد خودت برام چایی آوردی. وگرنه قبلا خدمتکار چایی می آورد. بعد ازدواج اولین تغییر. خوبه. تو خیلی خوشگلی. منم شرمنده‌ام. دیشب پارتی بودم، یکم زیاده روی کردم. از خوشحالی ازدواجمون.
خیلی حرفا میخواستم بهت بزنم. چرا وایستادی؟ بشین. تو صورتتو بشور. خاله برای صبونه منتظرمونه. باشه، ولی اول چایی که برام آوردی و بخورم. با این همه عشق برام آوردی. این آقا پسرت به حرف زنش باهات صحبت هم نمیکنه. خدا نکنه داری منو نفرین میکنی ها؟ مثل اینکه تو هم خوشت میاد پسرم محلم نذاره. خب آخه چرا باید خوشم بیاد؟ بعدم از خواستن من چی میشه؟ اصلا دلم برای زویا تنگ شده. بهش بگو که زودتر بیاد. فقط صبرت برای دیدن دخترت تموم شده، چیز دیگه ای نمیخوام. میدونی چرا؟ آخه من مثل تو فقط پسرمو دوست ندارم. بابا جان فقط یه دخترمه که حواسش بهم هست. همه حال دلمو میفهمه، به حرفام گوش میده. آخه من خیلی بهت ظلم کردم. ولکن برو لطفاً به زویا زنگ بزن. برای چی هی بهش زنگ بزنم؟ بابا بذار بره سر زندگیش، با خانواده شوهرش وقت بگذرونه، به شوهرش یکم برسه. اینطوری میتونه بهشون عادت تو بکنه. فکر کردی تو یه روز همه این کارا رو میکنه؟ اصلا ولکن. بگو که تو یاد زویا نمیافتی اصلا. چرا یادش نیفتم؟ اون دخترمه. اصلا ولش کن، خودم باهاش حرف میزنم. تو همش یه شال انداختی رو سر تو نشستی. کلافه نمیشی؟ منظورم اینه راحت باش عزیزم. درش بیار. مامانم خیلی خوشش میاد شال میندازه. ولی تو الان بام ننی. من اصلا از این شال خوشم نمیاد. درش بیار. حالا درست شد. الان دیگه شدی زن خوشگل عدنان. همینطوری باش. بابام داره زنگ میزنه. جدی؟ الو؟ سلام عزیز دل بابا. آخه تو کجایی؟ بابا همین الان یادتون بوده. ببینم فقط یادم بودی؟ خب نمیای ببینیم؟ بله ما تو راهیم، داریم میایم سمتتون. پس زودی بیا قربونت برم. من منتظرت هستم دختر عزیزم. داریم میرسیم. خدافظ. خدا حافظت باشه. بفرمایید خانم. رسیدیم خونتون. تو نمیایی داخل؟ نه، باید برم دوستامو ببینم. باید برم. الو عزیز دلم. عدنان من از کی منتظرتم. عصبانی نشو عزیزم. دیگه باید عادت کنی به منتظر شدن. نمیتونم مثل قبل برات وقت بذارم. باید برای یکی دیگه هم وقت داشته باشم. تو زندگیت هر چقدرم دختر باشه نمیتونی بهونه بیاری. وقتی من صدات میکنم باید پاشو بیای. نگو عزیزم. تو عشق منی، دارم میام. الان تو راهم. میبینمت. یکی از دوستام زنگ زد، باید برم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. این یه قرارداده. به عدنان بگو زویا باید اینو امضا بکنه. میخوام تا یه ماه دیگه بشونمش روی صندلی ریاست. باز دوباره پولاست که برامون بیاد. خیلی خوبه. آفرین، تو هم عجب نقشه‌ای کشیدی. ولی متاسفانه آقازادت از شب اول کارنامه‌ش رو به زویا خانم نشون داده. بهش گفته بودم که چند روز باید به هوش باشه. اون بیشرف حرف تو سرش نمیره. به هر حالی مشکل خودت و پسرته.
من میخوام زویا اینو زودتر امضا بکنه، چون که بعدش باید این کاغذها رو بفرستم آمریکا. باشه. مشترک مورد نظر در دسترس نمی باشد. لطفاً بعداً تماس بگیرید. مشترک مورد نظر در دسترس نمی باشد. دخترم اومدش. بیا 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 قربونت برم. آخیش زویا چی شده؟ چرا دخترم داره گریه میکنه؟ چیزی نیست. آخه برای چی داری گریه میکنی؟ ما که نزدیکیم، هر وقت دوست داشتی پاشو بیا. من دیگه ولتون نمی کنم، بر نمی کردم. این چه حرفیه آخه؟ ببین بابات میترسه اینطوری حرف میزنی یا؟ دختر عزیزم، ما دلمون میخواد که دخترمون همیشه خیلی خوش باشه کنار شوهرش. من بدون شما نمیتونم خوش باشم بابا. میتونی خوش باشی دختر عزیزم، میتونی خوش باشی. باور کن دعاهای بابا همیشه پشت سرت. قربونت برم. تو که خوشحالی عزیز دلم. شما یاد من نمیافتی. آخه چرا یادت نیافتم؟ آره، فقط فرقش اینه که من مثل بابات اینقدر دلشوره ندارم. تو که خوشحالی دیگه. من کل امروز رو میخوام با شما باشم. آره دخترم، حتما. آره حالا بگو ببینم چرا عدنان نیومده؟ کجاست؟ اونم شب بیاد. مادر شوهرت که خوبه. اونم خوبه. خدا رو شکر. ببین دخترم، بعد ازدواج باید بیشتر وقت تو با خانواده شوهرت بگذرونی. تازه خانواده شوهرت هم خیلی خوشحال میشن عروسشون پیششون باشه، بهشون محبت کنه. الان خونه تو همونجاست. موین الان کجاست؟ تا همین چند لحظه پیش همینجا بود. عدنان داره زنگ میزنه؟ نه، آرشین زنگ زده. زویا، تو الان متأهلی. بهش بگو اینقدر بهت زنگ نزنه. بعدم خانواده شوهرت خوششون نمیاد تو دست عروسشون همش موبایل باشه و هی حرف بزنه. مامان آروم صحبت کنید. الو؟ سلام آرشین. چی شده؟ خاله ناراحت نشه بهت زنگ زدم. نه تو که مامانمو میشناسی، ولی من خیلی خوشحالم تو بهم زنگ میزنی. منم واقعا نمیخواستم مزاحمت بشم، ولی باید یه چیز خیلی مهمی رو بهت بگم. باشه بگو چی شده؟ تو الان پیش خاله ای؟ نه، امروز اومدم خونه ولی الان تو اتاقمم. زویا، از جنید خبر داری؟ میدونی کجا رفته؟ آرشین لطفاً، من ازدواج کردم، نمیخوام دیگه راجبش صحبت کنم. زویا من متوجهم، ولی آخه هیچ خبری از جنید نیست. فسی هم انقدر دنبالش گشته خسته شده. دیشب آخرین بار با تو حرف زده بود. به چیزی نگفت که کجا میره؟ نه، من که باهاش حرف میزدم هیچی بهم نگفته. ما حرفای خودمونو داشتیم میزدیم. خیلی خوب، من فکر کردم تو حتما میدونی. یعنی واقعا هیچی بهت نگفت؟ هیچی نگفته. باشه، پس یعنی کجا میتونه رفته باشه؟ من که نمیدونم کجا رفته، فقط اینو میدونم که عشقش مثل یه نفرین بیخ خرمو گرفته. الانم زندگیم خیلی سخت شده. خیلی خوب، پس من به فسیح میگم. اگه خبری ازش شد بهم بگو لطفاً. باشه، خداحافظ. خداحافظ. از این بی‌توجهیت خوشم نمیاد. هر چی بخوای میتونی بهم بگی. بگو چی شده؟ تو آماده شو، خاله منتظرمونه، بریم صبونه بخوریم. حرفو عوض نکن. چیزی که دارم میپرسم و جواب بده. بگو هر چی دلت میخواد بگو. میتونی بگی، نترس. بگو. نه اصلا چیزی نیست. چیزی هست. یه چیزی هست. تا وقتی هم بهم نگی دست از سرت بر نمیدارم. نمیدونم
نمیتونی این کاراتو بذاری کنار. اصلا نه. نمیتونم یه ساعتم نخورمش. تو باید به این اخلاق من عادت کنی. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.